سلام دوستان، توی این نما ما میخوایم به نصب و بررسی توزیع تاکسیدو او اس بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور آلمان بوده، بر پایه اوبونتو هستش و از معماری x8664 هم پشتیبانی میکنه. همچنین تنها میزه کارش هم KDE پلاسماست و برای کسایی که به تازگی میخوان وارد دنیای لینوکس بشن هم توزیع مناسبیه. برای بارگیریش هم کافیه که به تارنمای رسمی خودش مراجعه بکنید و اینجا گزینه بارگیری رو شما میتونید ببینید، اینجا هستش و باز میشه. اینجا پرونده ایزوش رو داره و کافیه که روش بزنید تا برای شما بارگیری بشه، که حالا من بارگیریش کردم و اجازه بدین که بریم سراغ نصب و بررسیش. من اینجا شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید. اینجا پرونده ایزوی این توزیع رو انتخاب میکنم و توی این مرحله خب این توزیع بر پایه اوبونتو هستش، واسه همین ورژن رو میذارم روی اوبونتو 64 بیت و اسم این توزیع هم که تاکسیدو او اس هستش. 20 گیگ هم فضا بهش اختصاص میدم و اینجا هم یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدم. خب حالا ماشین مجازی ما ساخته شد. من اینجا این ماشین مجازی رو روشن و همچنین تمام صفحهش هم میکنم. خب حالا اینجا چند تا گزینه برای ما داره که ما همین گزینه اول رو انتخاب میکنیم. خب الان توزیع برای ما بالا اومد، منتها چون شروع توسعه این توزیع از کشور آلمان بوده، به طور پیش‌فرض زبانش آلمانیه که ما تغییرش میدیم به فارسی و اینجا بعدی رو میزنیم. حالا اینجا از ما میخواد که کشورمون رو انتخاب بکنیم که خودش انتخاب کرده و ما بعدی رو میزنیم و اینجا هم گزینه ست آپ رو میزنیم. حالا مثل این که یه کارهای قبل از نصب داره انجام میده، یه فرایندی رو قبل از نصب باید طی بکنه که حالا منتظر میمونیم طی بکنه ببینیم که چی میشه. حالا ما با زدن روی این گزینه جزئیات بیشتری رو هم میتونیم ببینیم. اینجا هم گزینه بعدی رو نمیتونیم بزنیم و فقط تنها کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که منتظر بمونیم کاری که اینجا داره انجام میده رو به پایان برسونیم. خب الان فرایند اولیه پیش از نصب رو انجام داد و میز کارش به صورت کامل برای ما بالا اومد. حالا ما اینجا این اینستال تاکسیدو او اس رو باز میکنیم تا نصب کنندش رو داشته باشیم. حالا اینجا ما نکست رو میزنیم و اینجا ایریز دیسک رو انتخاب میکنیم. سواب هم نمیخوایم که انجام بده و نکست رو میزنیم. حالا اینجا نام خودمون رو وارد میکنیم که من مینویسم یوزر و گذرواژه مثل این که خب مجبوریم وارد بکنیم یا نه میتونیم اصلا وارد نکنیم و نکست رو میزنیم. حالا اینجا از ما میخواد که بین ویلند و x11 یکی رو انتخاب بکنیم. حالا تفاوت بین این دوتا چی هست؟ ببینید دوستان، ویلند آخرین انتشار پایدارش مربوط میشه به 5 ماه پیش، یعنی 6 جولای 2025، ولی ایکس ویندوز سیستم یا همون x11 آخرین انتشار پایدارش مربوط میشه به 6 ژون 2012، یعنی از سال 2012 به بعد دیگه این توسعه پیدا نکرده، در صورتی که ویلند مرتباً داره توسعه پیدا میکنه و آخرین نسخش مربوط به همین 5 ماه پیشه. واسه همین ما خب طبعاً ویلند رو ترجیح میدیم و خودش هم اینجا گفته که ویلند یه جایگزین نوین برای x11 و هم ساختار ساده تری داره، هم سرعت بالاتری داره و هم امن‌تره. ولی با این حال هنوز توسط همه برنامه‌ها به طور کامل پشتیبانی نمیشه و واسه همینه که با این وجود ممکنه بعضیا x11 رو انتخاب بکنن. ولی خب همین الانش هم دیگه ویلند به اندازه کافی جا افتاده و توسط خیلی از برنامه‌ها، یعنی اکثر برنامه‌ها پشتیبانی میشه به طور کامل و واسه همین ما همین ویلند رو میذاریم انتخاب شده بمونه و نکست رو میزنیم. در نهایت هم که اینجا اینستال رو میزنیم و در نهایت اینستال ناو رو میزنیم تا عملیات نصب شروع بشه. همچنین طبق معمول همونطور که میدونید برای دیدن جزئیات بیشتر هم کافیه که روی این گزینه بزنیم.
خب دوستان، نصب این توزیع با موفقیت انجام شد و نصبش خیلی سریع و بهینه بود و واقعا به شخصه لذت بردم. حالا در نهایت من اینجا دان رو میزنم تا ریستارت هم بشه. خب الان ما توزیع رو به صورت نصب شده داریم. من اینجا اول از همه پایانش رو باز میکنم که حالا کنسول نام داره. حالا پنجره پایانش رو تمام صفحه میکنم و متن توش رو هم یه مقدار درشتر میکنم و سعی میکنم که یه نئوفچ بگیرم. خب همینطور که میبینید نئوفچ رو به طور پیش‌فرض نصب داشت و اینجا برای ما اجرا شد و طبق معمول خوشبختانه اسنپ رو هم حذف کرده. کاوشگر پروندهش رو هم اگر بخوایم ببینیم، خب کاوشگر پرونده دلفین مال KDE و خب قبلا دیدیمش دیگه. حالا یه مقدار سفارشی سازیش کردن، رنگا و ایناشو تغییر دادن، ولی در نهایت همون کاوشگر پرونده KDE به نام دلفین که خب خیلی هم واقعا زیباست. همچنین این توزیع یه فروشگاه نرم افزار هم داره به نام دیسکاور که ما توی توزیع قبلی هم داشتیمش. حالا بازش بکنیم ببینیم که عملکردش توی این توزیع به چه شکله. خب اینجا برنامه‌های مختلفی که داره رو برای ما میاره. من برای نمونه میخوام که این برنامه رو جزئیات و مشخصاتش رو ببینم و اگر دوست داشتم نصبش بکنم. خب صفحش رو باز میکنم، اینجا جزئیاتش برام میاد، همچنین حجمش هم اینجا ذکر شده و من یه گزینه هم برای نصب کردنش دارم. حالا روش میزنیم ببینیم که نصبش میکنه یا نه. خب از ما گذرواژه‌مون رو میخواد که خب ما گذرواژه‌ای نزده بودیم، نداده بودیم بهش، واسه همین اوکی رو میزنیم. خب مثل این که برامون نصب نکرد. خب ما موقع نصب گذرواژه‌ای نداده بودیم دیگه و اصولا یا گذرواژه‌ای کلا نباید بخواد ازمون، یا اگر بخواد هم باید گذرواژه خالی رو از ما قبول بکنه دیگه، چون گذرواژه‌ای بهش ندادیم که حالا بخوایم اینجا وارد بکنیم. من اینجا همون دستور نئوفچ رو با سودو اجرا میکنم که از ما گذرواژه بخواد. خب الان گذرواژه رو میخواد، من هیچی وارد نمیکنم و انتر رو میزنم و همینطور که میبینید باز هم این دستور برای ما اجرا میشه. یعنی ما اگر گذرواژه‌ای وارد نکنیم برای این توزیع مورد قبوله، چون موقع نصب گذرواژه‌ای ندادیم. پس اینجا مشکل از گذرواژه نیست، بلکه یه مشکل فنی یا به اصطلاح باگ وجود داره توی این فروشگاه نرم افزار که خب زیادم مهم نیست. توزیع قبلی اصلا گزینه نصب رو برای ما نمی آورد، حالا اینجا گزینه نصب رو حداقل میاره، ولی خب در عمل نصب که میخوایم بکنیم به خطا برمیخوریم دیگه. البته اینجا ما میتونیم فلت پک رو انتخاب بکنیم و حالا بیایم و سعی بکنیم که نصبش بکنیم. شاید در این صورت به مشکلی بر نخوریم و این برنامه برای ما نصب بشه. به هر حال الان جزئیاتی از کاری که داره اون پشت انجام میده به ما نشون نمیده، ولی ما در همین حین که حالا این داره سعی میکنه که این برنامه رو نصب بکنه میتونیم برنامه‌های پیش‌فرضی که این توزیع داره رو ببینیم. یه سری برنامه مثل این که مخصوص همین توزیع هستش فقط که اینجا ما میتونیم ببینیم. مثلا یه برنامه داره تاکسیدو کنترل سنتر که بازش بکنیم ببینیم که چی هستش. خب اینجا با یه محیط کاربری خیلی زیبا میاد جزئیاتی از رایانه ما رو به ما نشون میده. مثلا دمای CPU مون که خب البته در دسترس نیست اینجا، که خب طبیعی هم هستش چون ما روی یک رایانه واقعی این توزیع رو نصب نکردیم، توی یک ماشین مجازی نصبش کردیم. ولی اگر روی یک رایانه واقعی این توزیع نصب بشه احتمالاً اینجا میاد و این اطلاعات رو به ما نشون میده. حالا این فکر میکنم که پیشخوانش بود، به ما اینجا یه سری ابزار هم میده. مثلا اینجا چراغ پس زمینه صفحه کلیدمون رو میتونیم روشن بکنیم که البته میگه که دستگاه ما چنین ویژگی رو پشتیبانی نمیکنه و حالا ویژگی های خیلی خاصی نداره. مثلا اینجا میتونیم زمان سنج خاموشی بذاریم، بعد از مثلا 1 ساعت خاموش بشه این رایانمون. و اینجا حالا بخش‌های مختلف دیگه
هم هست مثل این بخش که حالا دقیقا نمیدونم داره چی کار میکنه، ولی فکر کنم این تاکسیدو کنترل سنتر بیشتر واسه زمانیه که شما این توزیع رو روی رایانه های مخصوص خود این توزیع یعنی تاکسیدو نصب کردین و میخواین کارهای سنگینی مثل کارهای گرافیکی یا بازی روش انجام بدین و به هر حال خیلی اینجا به درد ما نمیخوره، ولی به نظرم چیز جالبیه. حالا ما اینو میبندیمش ببینیم نصبمون چی شد. بله الان داره نشون میده که در حال بارگیری این نرم افزار هستش و تقریبا فکر میکنم حدود 60% ایناشو پیش رفته. حالا اینجا یه بخش بازی ها هم داره، یه 4 تا بازی هم برای ما گذاشته و خودش لیبر آفیس رو نصب کرده که حالا اینجا بهتر بود که موقع نصب از ما میپرسید که ما میخوایم لیبر آفیس رو نصب بکنیم یا نه. شاید نمیخواستیم نصب بشه چون بالاخره یه حجمی رو اشغال میکنه از فضای ذخیره سازیمون و ممکنه که ما اصلا بهش نیازی نداشته باشیم. قبل از نصب زمانی که ما مثلا حساب کاربریمون رو میساختیم و اینجور کارا رو انجام میدادیم باید یه بخشی هم از ما سوال میپرسید که ما میخوایم لیبر آفیس رو نصب بکنیم یا نه. توی توضیح قبلی هم یکی از ضعفایی که داشت این بود که این سوال رو از ما نپرسید و به طور پیش‌فرض لیبر آفیس رو نصب نکرد. حالا این توضیح هم این سوال رو از ما نپرسید اما به طور پیش‌فرض لیبر آفیس رو نصب کرد که در هر دو حالت بهتر بود که از ما میپرسید و تصمیم رو به عهده خودمون میذاشت. ولی به هر حال حالا خیلی هم مشکل مهمی نیست، ما میتونیم حذف نصبش بکنیم یا مثلا توی توضیح قبلی که بررسیش کردیم خودمون میتونستیم نصبش بکنیم، ولی به هر حال اگر میپرسید از ما خیلی بهتر میشد. توی این بخش اینترنت هم که یه برنامه مخصوص بیت تورنت برای ما داره به اسم کی تورنت. در کل این توضیح برنامه‌های پیش‌فرض نسبتاً زیادی رو برامون نصب کرده که ما برای شروع کار با این توضیح نیاز به نصب برنامه‌های مختلف نداشته باشیم. توضیح قبلی واقعاً راضی کننده و خوب بود، ولی این توضیح به مراتب از توضیح قبلی هم بهتره و واقعاً توضیح خیلی خوب و خفنیه به نظر من. این توضیح من رو به شدت راضی کرد و من به شخصه واقعا پیشنهادش میکنم. حالا خیلی خوشحال میشم که نظر شما رو هم درباره این توضیح توی بخش نظرات بدونم. در نهایت بسیار ازتون سپاسگزارم که توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خواهشمندم که بپسندیدش و همچنین توی کانال هم میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. حالا این نرم افزار هم که برای ما نصب نشد ولی به هر حال اگر ما منتظر بمونیم بالاخره این بارگیریش به پایان میرسه و احتمالاً نصب خواهد شد، ولی من اینجا نماوا رو به پایان میرسونم و تا نماواهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.